Okay, all right. سلام، اومدیم به جشنواره مد و لباس فجر. مسابقه بانوان رو دیدیم، مسابقه آقایون هم دیدیم و رسیدیم به عفاف و حجاب. بریم با هم دیگه ببینیم. سلام خانم، لطف کنید که گروهتون رو کامل معرفی بکنید و بفرمایید که از کدوم استان شرکت کردین. سلام خدمت شما، ما از استان بوشهر خدمتتون رسیدیم. گروه ما سرکا خانم هنرمند هستن، مهری هنرمند به عنوان طراح لباس و سرکار خانم زهرا تمیمی به عنوان دوزنده و من آفتاب قنبری الگوساز این مدل هستم. بسیار عالی، لطف کنید در طرحی که طراحی کردین یه توضیح خدمت بینندگان ما بفرمایید. ما چند روزه که سرکا خانم هنرمند طرحی رو و ایده هایی رو بهشون دادیم و خودشون هم ایده های زیادی داشتن، چندین طرح با هم کار کردیم و ایشون طراحی کردن و در نهایت یه طرحی رو تلفیق از تمام طرحها تهیه کردیم که این طرح الهام گرفته از لباس به قولن سنت ما هست، از فاطمه زهرا، و اینکه این لباس یه حجاب کامل هست برای زنانی که دو جامعه کار میکنن، پوشش کاملی داره و هم راحتی بسیار خوبی داره. من طیبه فله‌ای هستم، از استان ایلام شرکت کردم، طراح لباس هستم و مدیر انجمن طراحی لباس نیکونگاران پوش توی ایلام. لطفاً درباره طرحتون یه توضیح کامل بدیم. مانتو هست، چادر هست، به چه صورت هست؟ امروز کار چادر هست، چادر اجتماع هست و طرحی که من زدم خب به خاطر اینکه توی اجتماع استفاده میشه سعی کردم که اون سادگی رو داشته باشه و تزیینات زیادی نداشته باشه، ولی در این حال از نقوش ایرانی استفاده کردم توی کار که اون زیبایی رو داشته باشه ولی اون تبرج و خودنمایی رو خیلی نداشته باشه توی کار. مجموعه سحر هستیم، گروه تولیدی سحر، از استان البرز هستیم. عرض به حضورتون کارمون صرفا و انحصارم تولید چادر، انواع چادرهای حجابه و الان هم داریم یکی دو مدل که دقیقا تو همین مسابقه به ذهنم رسید برای طراحی الگو سازی رو پیاده میکنیم. Alors je suis Nathalie Brune. سلام، من ناتالی برونم، اسمم برون. میگه من توی کوردیناتریس یعنی معرفی کننده مدرسه مدر تو ویتنام هستم، به همین مدرسه که در رابطش با اینجا با ایران هم هستش. من خودم این درس و مدر و اصطلاحات خوندم توی فرانسه تو پاریس و غیر از این ژورنالیست و فوتوگراف و بلوگر. Je suis par ailleurs journaliste et blogueuse ainsi que photographe. مهیا سیمایی هستم، از دانشگاه علمی کاربردی فرهنگ و هنر البرز در این مسابقه شرکت کردم. خب لطفاً در تو طرحتون یه توضیح کامل خدمت بینندگان ما بفرمایید. بله، طرحی که در واقع در موضوع جشنواره هست و این مسابقه هست، طراحی چادر اجتماع هست و در واقع چادری هست که کاربردی هست و من برای در واقع طراحی این چادر بیشتر به در واقع کاربرد راحتش، سادهش فکر کردم و به پوشیدگیش فکر کردم و اینجا میتونم بهتون نشون بدم که در این قسمت این پوشش یقه و آستین روی خود چادر طراحی شده، یعنی این قسمت به صورت جداگانه از قسمت کمر به چادر متصل هست که در واقع خانومی که میخواد اینو استفاده کنه از قسمت کمر به پشتگره میخوره و این قسمت بالاتنه رو میتونه دستاشو تو آستین قرار بده و چون یقش هم در واقع سسان هست، کیپ هستش، از پشت باز گره میخوره، یعنی اگر خانومی مثلا از زیر
حتی مانتو هم نپوشه با این در واقع با این چادر پوشش کامل خواهد داشت، نیازی به مانتو هم نیست. برای کاربرد خیلی ساده و راحت و روزمره هم میشه ازش استفاده کرد. قسمت پشت چادرم در واقع به این شکل طراحی شده که در قسمت پشتش چون موضوع مسابقه در واقع چادر ایرانی اسلامی بوده، در این قسمت مد نظر داریم که از پارچه ترم استفاده کنیم در این قسمت و همطور سراستین ها، کمر و یقش. بله، طرح به این شکل هست. فاطمه منصوری هستم، از استان تهران شرکت میکنم، طراح حجاب. در رو طرح توی کوچولو برای ما توضیح میدین؟ طرحی که دارم حالا برپایه پوشش کامل هستش، چیزی که مد نظرم پوشش کامله، صرفا به این دلیل که چادر یه مقوله خیلی مجزا از لباس ها و پوشش های دیگه هستش و به خاطر حال قداستی که در فرهنگ و دین ما داره سعی میکنم که طرحهایی رو به مرحله اجرا در بیارم که به اون قداست اهمیت بیشتری داده بشه. چند سال توی عرصه فعالیت دارین شما؟ 13 سال. سلام کردش، گفتش که اسمم ماری آنتوانته، از پاریس میام. من این مدل ها رو طرح کردم، طراحی کردم و گلدوزیاش اینه توی ایران شده. البته من به طرف ایشون میگم که توی اصفهان، توی ایران، توی اصفهان شده و مانتو هم میزنند برای روی این لباس هم. چند این باره که توی جشنواره یه مدل لباس فرش شرکت میکنی؟ دومین باره که شرکت میکنه. نظرتون در رابطه با جشنواره فجر به چه صورت بوده؟ بسیار عالی هست. این چند سالی که الان بکنم ششمین جشنواره کلا مد لباس باشه که توی کشور داره انجام میشه. این باعث شده که خود به خود جوانان، دانشجوها و عامه مردم یا دوزندگان رو بیارن به سمت این که طرحهایی رو، ایده های خلاقانه خودشون رو کاغذ بیارن و دوزندگان بدوزن. و این من از اولین جشنواره فجر حضور داشتم تا همین جشنواره، هر سال من شرکت کردم توی جشنواره. نظرتون در جشنواره فجر تا این لحظه که شرکت کردین چی هستش؟ خب به نظر من سال به سال داره کار بهتر انجام میشه، چون متخصصین این کار بیشتر وارد کار میشن و از اساتید و داورهای متخصص استفاده میشه و همچنین این نشست هایی که قبل از برگزاری جشنواره زحمتش رو میکشن کارگروه، خب میتونه اون نظرات کارشناسی رو توی کار دخالت بده و فکر میکنم خیلی سال به سال داره کار با کیفیت‌تر و بهتر انجام میده. امسال سال اوله که به عنوان در واقع شرکت کننده در مسابقه ما هم حضور داریم. اولین باره که تو ایران میده. من اولین بار هستش که شرکت کردم. بله. چهارمین باره. اولین باره که میام به این جشنواره که میتونم ویتنام و مدرسه مدرق و اینجا معرفیش کنم. بفرمایید که این المان هایی که و این طرحایی که روی کاراتون انجام شده از کجا میاد و آیا تاریخچه‌ای داره یا خیر؟ میگید دو ساله که دارم روی اینا کار میکنم، روی این مدل ها و روی سفارش کار میکنم و بر مبنای سفارشی که بهم میدن سعی میکنم خودمو عادت بدم. چقدر با خلق و خو و سلیقه مردم ایران آشناییت دارم؟ یه کمی، ولی من چون تو هندم چند سالی بودم و با هندی ها کار کردم، با هندی های مسلمون، و همین خاطر با دوستای مسلمون ایرانی هم داشتم، خیلی راحت تره برام اینجا، ولی بازم وقت میخوادش که بیشتر متوجه اینجا بشم. در خدمت سرکار خانم قلی‌خانی هستیم توی جشنواره مد لباس فجر. سلام خانم قلی‌خانی. سلام عرض. خوب هستین شما؟ خیلی خوشحالیم که شما رو در جشنواره میبینیم. متشکرم. خانم قلی‌خانی، نظرتون در مورد جشنواره مد لباس فجر چی هستش؟ من امسال اولین سالیه که البته آشنا شدم با جشنواره مد لباس و خیلی به نظرم خوب کاره ترتمیز و خوبی اومد. یعنی وقتی که دیدم نمیدونستم که به چه صورته، اما الان که غرفه ها رو دیدم و اون بخش رو که در واقع مسابقه دوخت لباس هست که از شهرهای مختلف حالا دوزنده ها اومدن و اینا، خیلی برام جالب بود، خیلی خوشم اومد. فکر میکنم که خب این بخش هم جز فرهنگ و هنر ماست، بخش لباس و دوخت لباس، و ما لباس های سنتی داریم که مخصوص به هر استان و شهرستانیه. خیلی قشنگه که از اون طرحهای سنتی توی طرحهای امروزیمون استفاده بکنیم، یه جوری سنت و مدرنیته رو تلفیق بکنیم.
که بتونیم در واقع برای نسل جدید هم یک نوآوری کرده باشیم. تبریک میگم به همه طراحای عزیزی که اینجا کار داشتن و امیدوارم موفق باشن. به عنوان خانم خوشپوش، طرحی که توی نمایشگاه بود طرحی هم بود که نظر شما رو جلب کنه به خودش؟ بله، خیلی از طرحا، به خصوص طرحی که تلفیق بود از حالا دوره های قبل، مثل بعضی از طرحایی که خیلی مثلا از دوره های ساسانی یا حالا دوره های دیگه تلفیق شده بود، حالت مانتو یا پالتو شده بود، خیلی برام جالب بود. اگر بخواین یه انتقاد و یه پیشنهاد برای مسئولین برگزار کننده یه جشنواره فجر داشته باشین چی هستش؟ پیشنهادم اینه که همین کار متمرکز نباشه، توی استانها برگزار بشه اول، بعد حالا نمایندگان یا به هر شکلی آمادگی نسبی اونجا پیدا بشه، چون این که مرحله کشوری هست قطعا باید برگزیدگانش بهتر باشن. یه چیزی که دیگه الهام گرفته از همین هستن توی استانها، طراحانی که امکان داره دیده نشن، ولی وقتی فراخوان استانی بزنیم و تو استان یک اجرایی داشته باشیم، قطعا اون فرهیخته رو یا اون به قولن شخص رو میشه شناسایی کرد و آورد، و در کشور مطمئن هستیم که بهترین کار رو ما دیگه ارائه دادیم. خب به نظرم همین راهکاری که در نظر گرفتن، اینکه استانها رو فعال‌تر کردن، چون ما پتانسیل‌های خیلی خوبی توی استانها داریم که متاسفانه به خاطر بعضی وقتا نبود امکانات، بعضی وقتا نبود اساتید، بعضی وقتا حتی بی‌اطلاعی از شرایط، یعنی ما داریم طراحای خیلی خوبی توی استانها دارن کار میکنن، ولی اصلا در جریان این شرایط و مقررات طراحی لباس نیستن، یعنی اون معیارهایی که برای طراحی لباس اسلامی وجود داره رو نمیدونن و نمیتونن رعایت کنن، برای همین کاراشون یا ارسال نمیکنن یا اگر ارسال کنن رد میشه توی بخش دینیش. خب خدا رو شکر الان به لطف آقای قبادی و آقای زیلایی لطف میکنن و هر ساله داره جشنواره‌ها تداوم داره توی استان‌ها، خودشون هم حضور دارن و توضیحات کافی رو میدن که اون طراح‌ها چطور میتونن کارهاشون رو بهتر ارائه بدن و کارهاشون رو پا به طبع افراد باشه، در این حال هم با به طبع مردم باشه و هم در این حال اون اصول اسلامی و ایرانی توش رعایت بشه. انتقاد این رو در قالب پیشنهاد میگم، میتونست این فضا گسترده تر باشه، یعنی تعداد تیم ها بیشتر باشه، فضایی که بعد عمومی باشه، یعنی این امکان برای بازدید کننده عمومی هم وجود داشته باشه که این فعالیت و این کار رو ببینن. مثلا خیلی خوبه که ببینن خانوما با حجاب چه کارهایی دارن، میدوزن، میبرن، قیچی میکنن، اتو میکنن و هیچ خدشه‌ای به کارشون وارد نمیشه، خیلی خوب دارن فعالیت میکنن. این برای عموم آزاد می بود و میتونستن بیان ببینن یک گروه رو در یک کارگاه در واقع ساعتی ببینن در حال فعالیت. این خیلی خوب بود اگه این اتفاق میافتاد. به عنوان یه طراح حرفه‌ای که ایران کار نمیکنن، انتقاد پیشنهادی برای برگزار کننده جشنواره فجر دارن؟ یه ایرانی ها باید خیلی باشن که میتونن خیلی راحت مسئله بین الملل رو با خودشون وفق بدن، قاطی کنن، اینو به خودشون به طرف خودشون بکشونن و بهش افتخار کنن به این مسئله، چون که میتونن با این چیز خیلی نزدیکی داشتن با کشورهای دیگه. اینکه برای حوزه حجاب من احساس میکنم احتیاج به یه تیم 3 نفره نبود. اینکه فکر می‌کنم هر طراحی باید اونقدر توانمند باشه که بتونه طرح خودش رو از مرحله طرح تا مرحله نهایی کامل اجرا بکنه. برای اینکه خب همه بتونن شرکت کنن، اگه اطلاع رسانی بهتری بشه، بتونن طیف وسیع‌تری توی مسابقه شرکت کنن، هم سطح کیفیش میره بالا و هم خب رقابت سخت‌تر و تنگ‌تر میشه، خب بهتر هست. خیلی خوبه، سطح کیفی و طرح هم بهتر هست. بزرگترین فرقی رو که بین نمایشگاهی که توی ایران برگزار میشه، جشنواره‌ای که توی ایران برگزار میشه، با کشورهایی که خارجی هستن، کشورهایی مثل فرانسه، ایتالیا، فرقهایی که دیدن بین این جشنواره‌ها در چی بیشتر دیدن؟
فرقش اینه که اونجا اول از اون خیلی کشورهای مختلف شرکت میکنن تو اون سالونا، سالونای بین‌المللیه. خب اینجا برای اولین باره، تعداد خیلی کم هستن. و دومی که از نظر پوشش لباس و اینا دو تا چیز مختلفه، اینجا چیز مذهبی خودشو داره و اونجا چون که هیچ لیمیتی نداره، هیچ اندازه‌ای ندارن، چیزایی فرق میکنه. با عنوان یه هنرمند اگه بخواین که یه پیشنهاد یا انتقادی از این جشنواره داشته باشین، اون چی هستش؟ در حال فکر میکنم که خب باید یه مقدار ابعاد گسترده تری پیدا بکنه، بیشتر راجبش شاید تبلیغات بشه بهتره، چون من خودم اطلاعی نداشتم که سالهای پیش بوده این جشنواره. امیدوارم که تو سال آینده خب گسترده تر باشه و طرح‌های بیشتری